بنابراین این عزاداری هایی که انجام میگیرد، این گریه و زاری که میشود، این تشریح حوادث عاشورا که میشود، اینا چیزایی لازمی است. یه عده نیان خیال کنن در موضع تفکر روشنفکری مثلا بگن آقا اینا دیگه خب مثلا لازم نیست. نه، اینا لازمه، اینا تا آخر لازمه. همین کارهایی که مردم میکنن، البته شکلای بدی وجود دارد که گفتیم مثل قمه زدن که خب گفتیم این ممنوعه، نباید این کار انجام بگیرد. این مایه دراز شدن زبان دشمنان بر علیه دوستان اهل بیت، اونا بحث دیگری است. اما همین عزاداری متعارفی که مردم میکنن، دستجات سینه زنی راه میاندازن، علم بلند میکنن، اظهار محبت میکنن، شعار مینویسن، میخوانن، گریه میکنن، اینا ارتباط عاطفی رو روز به روز بیشتر میکنه. اینا خیلی چیزای خوبی است.